بسم الله، آغاز خوشبختی جدید است. سلام عرض ادب دارم، امیدوار هستم کلتان جور و تیار و صحتمند باشین. دوستان عزیز، امروز هم آمدیم در یک جایی که من این دوستا خواستن دیگه اینجا کدام خانه را سروی کردن، ولی اگه بفهمم طوری که دوستای ما سروی کردن خانهشان آباد، خدا خیرشان بده که تکلیف میکشن که تمام به یک فامیلی رفتن که مادر جان است در این فامیل و سرپرست خانه البته داره، خویجه نیست، در افغانستان نیست، رفته ایران و خود از این مادر نانآور خانه است و سرپرست خانهش هم نو رفته. از روزی که ایران رفته تا بال معلومات هم ندارن و خبری هم ازش ندارن و از اون طرف هم جنجالای سر صداهای زیاد علیه افغانا برآمده که ما شما در فیسبوک ها و در بعضی چیزا میبینیم. میریم این فامیل با ما همراه ما ببینین که چی مشکل داره و گفتنی هایشان چی است. انشالله ما در خدمت هستیم. سلام مادر جان، خوب هستی؟ جان جور بخیر، صحتت خوبه؟ اجازه خواست انشالله دوستای ما آمده بود، خانه را سروی کرده بود، ما را گفتن دیگه آمدیم. مادر این خانواده است و در نبود شوهرش چند ماه می شود حالا سرپرست خانواده اش است. شوهرش به علت فقر و تنگدستی به کشور ایران رفته ولی یک ماه می شود از او خبری ندارند. منزل این خانواده به کرایه است و چند ماه از کرایه آن قرضدار هستند. مادر این خانواده با صفاکاری در منازل دیگران تلاش می کند زندگیش را ادامه بدهد. این مادر چند فرزند دارد که از آن جمله دختر نوجوانش گرفتار دردهای مفاصل است. تو هستین مادر جان؟ خوب هستین؟ صحتتان خوبه؟ بخیر است؟ چطور زندگی چطور میگذره؟ هستم تیر میشه. بیادر شوهرم رفته ایران، روزگارم زیاد خراب است، خودم کالاشوییم سرپرست خانه هستم، به می اولاده این کار غریبی میکنم دیگه. خودش هم معلوم نیست که بسیار دیگه کرای ما زیاد شده. دارین ندارین؟ نه کرای ما زیاد شده، خلقم زیاد تنگ است. همین کرای خانه ما زیاد شده. نامکش چی است مادر جان؟ نامش نیامته. نیامت جان. بیا بچیم، بیا خیر مادر جان، بیا. خب وضعیت چطور است مادر جان؟ روزگارم زیاد بیادر خراب است. دخترک دیگه ما مثل یک بچگک مکتب رفته، نیم بچه میره بوتا را رنگ میکنه، یکی اونیم کدام علاودین هر چیز داد میاره برای ما دیگه. زیاد دم یک 20 روز در روز که شوهرم رفته زیاد روزگار ما بخیر پیش از وام خراب، گاهی میاره گاهی نمیاره، گاهی صاحب خانه ما از پکتیا است، افغان است، کارایش یک را میگه 10,000 بده 5,000 بده دیگه داده نمیتونیم. رفت گفت باش که موجا پیدا کنم تو کامت را گفت بگو که من ندارم. ما شوهرم رایی کرد کار کرد میده دیگه تال معلومش نیست نامده دیگه. نمیجای می اولی هیچ خبر نداریم، هیچ خبر نداریم دیگه. نه اومده صد یک دونه تلفونه که گرفتیم گفتم باش اگه حال اول کنه یک زنگ بزن، اگه تال زنگ نداده اول نداده دیگه. امی خانم شیریم گفتم بیا خیکت ما خوش شویم شمانه که تناستیم بشینین که ما در یولی میترسیم. سیاسرهایم تا جوان است، نه یکیش است یکیش دو خان است. بچه کلان اینمی بچه کلانم است، اینمی بچه کلانم است دیگه. اینمی یک مکتب میره خلاص پس میره دیگه درس تانی. بسیار دیگه روزگارم زیاد بلاو مینم 3 سال اینا مانده کتابچه اشکال 60 اینا مشان بات مین اینجا ماندیم تاویل کردن نتونستیم اینا سعی کردم کلاش اینا مت بلا یا مانده دستم نمیشه سوختاندیم. کوی عذاب است؟ ها عذاب است. اینم کرای خانه ما مینم اینجا نشته است، یعنی 15,000 شدادیم دیگهش مانده، اون نشته است باقی نکم مانده، نمیتونم داده دیگه. اون جایی که کار میکنم 1 ساعت 1.5 ساعت میته دیگه، زود دستم نمیشه زیاد. والا سخت است. بسیار سخت. ما میشه میرم فرشی میکنم
کالم پلشویی میکنم در خانه هم یکی اونیم دیم چهار بغل دمی رمضان دمی رمضان ما موجه بودم آمد گفتم باز میایم بعد از پیشین خیر فرشایت هم میشویم میگه خیر چطور کنم سیاسارا را مانده نمیتونم شرایط خراب است که بیرون برای این کار کنن سرم خود سختی را گرفتیم اگر اولاد من هم ماند این بچه‌ام هم جگرم خون میشه که میره بود پاری رنگ میکنه نو مکتب میرن نو مکتب میره مکتب میری سنف چند هستی بچه‌م صنف هفت هستی نام خدا تو صنف چند هستی نمیره مکتبی هست نمیری این تو هستی نه تو اینه تو شوخی میکنی مکتب نمیری چرا یک بچه که دیگه مفصل است او میره مکتب صنف دوی مکتب خوراک تو مکتب میری ما مکتب میریم صنف نوی مکتب هستیم خب شکر از خوراک شکر از آنده مکنیم بایک قلم کتابچه میتیشانه سر خود سختی را گرفتیم اولادم بخوانه که یک روز از قلم خود پیدا کنه آید خدا امی روز چی خدا نما خود در مزدوری خانه و اولادم از قلم خود بخوانند پیدا کنند که بسیار سختی را بیادر میکشه شوق میشه مادری پخته بخوریم آوردی ناوردی کسی است که میتموره میاره میخوره خدمت نمیخوریم خیرم شما بخورید صبح میده کار شیمه نمی باشه که میریم یک کار میکنم بار میکنم میشویم هیچ شیمه نمی باشه دیگه مجبور هستم مادر هستیم مجبور دل ما سر ما سخت تیر میشه بسیار دیگه این مسکینا دیگه چی درک دارن یا فقط خواستشانی نمی است که باید باشم اگر کسی دیگر را میبینه در کوچه و بازار خواستشان اینی می باشه که باید از ما از اون چیز داشته باشیم دیگه کس گفتن نمیتونه که کس هم پول از اون چیز چی رقم پیدا بکنه از این خانه چند کرا میدیم؟ 3,500 دیگه زمستان 3 سال از اینمی خانه شدیم که در این ماه مبارک رمضان ما 3 سال چیز نماندیم ما بشکر گرم کردیم زیر پای ما ماندیم دیگه اینم پلاستیک کوکا نکردیم بسیار که اولادم شو یا سو برف و بارش که خنک میشه میایم از خنک خوردیم مادر منم بشکر گرم میکنم زیر پایشان میمانم چیزی نماندیم یعنی مثل نه چری نه صندلی چیز دستم نمیشه خریدن نمیتونم توانم نمیشه منم بشکر گرم میکنم زیر پایشان میمانم میگم بشینین بچه که چیزی که زیاف ام پدرشم که رنگ میبره در اولی میشینه گایده دالیز میشیش میگه که زیاف خال اصلا رنگمال بود گفتی؟ رنگمالی سر چوک میرفت رنگمالی میگه حال یک زنگ نزده دیگه و هم بیخی تلخم آمده بیزارم شد از ما حال از اولاد زن خودم که بگوی میگه دیگه این روزگار بعد چقدر بیارم چقدر شوی نمیشه گفت زدی که از دست کرای خانه دیگه بیزار شده این از دست کرای خانه چیز اولادا میگه نان بیار چیز کرای خانه چیز این بل برق ما بل او ما ایسو مانده هر بار میاره که میخوانه مردکه میگه شما چرا تاویل نمیکنی بل هم اندازه میره ایت نشده این 3 سالی نمیره شیشته ایت نشده زیر این کرای مردکان گور شده چی داره این در خانه؟ در خانه اینم یک پاکت روغن داریم نه پیاز داریم نه کچولو داریم نه آرد برنج خب نام خدای روزه شده غیره که اینم یکی ونیم برم که برنج میارم پخته میکنه یا خام یا پخته میته ما تو از خود دیگه کاسه نکردیم پخته خیلی پشوی و افطاری چی میخوریم؟ پشوی همونم غذای که شو میخوریم امورا میخوریم یکی جای کار کردم یک 2 تا قیماق داد یکی پنیرک داد ببری افطار کو کتاوی داد بخور اون امورا میخوریم میخورن دیگه غریب اولاد غریب مجبور است بخورن چی کنه دیگه خب خوراک چطور پدر یادت میاد نمیاد؟ میاد مردم بود وقتی که پدرم رفته زیاد مدرسه میرم مکتب میرم زیاد پایدار داشتم بسیار نان ما به مشکل میرسه مادرم گاهی فرش میشوه یک جای میره دیگه کاسه میکنه میاره به ما میخوریم بیادر لیف میبافم میگیرم سیر پا چلر پاک میشه نان میخورم زیاد روزگار ما خراب است خب دوستا عزیزی حال وطن ماست یک روز کتش بودن نمیتونیم اگر باشیم هم در مشکل خانه هستیم
در مشکل زندگی استیم، در مشکل زمین استیم که یاره چی رقم نان بتیم، آب بتیم، کرای خانه چی رقم بتیم، لباسش چی رقم پورا کنیم، به خاطر که کار نیست، بیکاری است و اولاد ما کلش در زجر کلان میشه. مردم گپ سخن مردم زیاف است. مکتب میرن میان مادر بایکت میگن کون است، کالایت کون است، جراب نداری، بوتت خراب است، چپن دراز بپوش. چا مدرسه میرن چپن تا دراز بپوش. تو گای مدرسه میرم هم قاریس بیچاره همیار رایگان درس میتن. همی دختر ما میرم بچه من گفتیم که نه تا حالات است، پیش از وام نمی 1 سال همونجا رایگان درس میخونن. میاین میگن دیگه این بچه چطور کنم، مالا دستم نمیشه، میگم میتونم که یه لقمه بخورین که نمرید، پشتم نمیتونی اولاد تک بکشی. بله. هیچ چیز دست آمده نمیتونه، غیر نمی دعا میکنیم، گریان میکنیم، به خدای خدا سر ما رحم روشنی کنه. خدا میکنه. شما خیر. خالق پیشتر گفتی که مکتب میرم پایم درد میکنه، چرا؟ مادم خورترکی تولد شدیم زیاد پای درد داشتم. تکلیف داره پایش. پای دارم. میرم میایم پایم میپنده زیاد خیلی درد میکنه. مدرسه رفتن نمیتونم، مکتب رفتن نمیتونم، زیاد پای درد داشتم. پایش تکلیف داره، دکتر گفت بیا گچ شوه. استخوانای پایش سیده گک شده. زیاد مصرف داشت، نتونستم یک دفعه بردم از دیگه ما دیگه اینو حالا پیاده روی چه بلخ چیزا که میپوشدد که فرش کرمه چه تیبی بگی دیگه قیمت از نمیشه توانم. بوتای دیگه را میپوشه پیاده روی یا درد میکنه. شبم تا صبح گریان کت میگم پایم درد میکنه، میترسم تا صبح چی قضا ترسید. خدا صحت بتید، خوراک قند دردای تو خدا گم کنه. خب دوستا عزیز، این زمانی هست، این وقتی هست که باید اطفال ساتیری کنه، مستی کنه، درس بخونه، کار خانگی کنه. از ما که بیاین بایی که از مکتب پرتن دیگه از او چی خواندن شوه، باز یا خلطه بود پالشی را بتیمش یا دوله اسپنده که باید از کنه، مجبور هستیم. خب خدا جان بیادر ما را که رفته جور سلامت داشته باشه و بخیر خانه خود بگرده. شاوی نیم برنجک آورده میاد. خب مانده چاشتیم بچه های بخوره. وقتی نمی روغن از امو جاینا. خب این برنجی هست که از امو خانه پخته کرده بود داد میشتکا آورده می نمی. جایی که کار میکنی دیگه. جایی که کار میکنم آقا دیگه اینه. اونم یک پاکتک مروز خریدم. اون آورده میک بند است. اگه هیچ چیز ندارم. خب آشپزخانه ما شما معمولا همونطور از دیگه. ما شما زندگی ما که قدر حالا من نمیتونم خریده که من کندو داشته باشم. برند ندارم مدپی پرتم خونه ما قصد که میخورم. دمو چی میگه سر و کاسه و دست چی رقمی؟ 1 کیلو نیم کیلو اگه خریدم میخرم، نخریدم بازارشو که روز است مردم دلش میسوزه یا میکنن کمک. خدا خیرشان بده، خدا اجرشان بده. هر کس که میتن که ببر خیر تو کار میکنی ببرین. هر کس که کمک میکنه خانهشان آباد، خدا خیرشان بده، ثواب داره. ثوابیت چانه که بر 4 در رمضان برش میرسه. آدم رنگی یاد دیگه نمیشه زندگی میکنه، مجبور هستم. شکر از خدا دیگه. البته خدا مهربانه مادر جان. خدا چیزی که نصیب باشه.
خب دوستان عزیز رسیدیم به فامیل محترم. چیزی که شما عادیه کرده بودین ما رساندیم دیگه. خدا کنه که به خوبی استفاده کنین. اینی هم مادر جان 1.5 کیلو گوشت است که ما همه تو شوق و محمد گرفتم برتان. اینی هم ترکاریگه. خیر می‌بینید. خدا جان و جور شما را به کسی که کمک کرده در فکر خوار غریب است، خدا صدقه از او را قبول کنه. 4000 روپیه باقی مانده دوستای عزیز از پول 24000 افغانی از اجمل جان برکی که را شما میتونین که گاز و یگان مریضی و یگان چیز استفاده شوه و به می هموطن ما دعا کنین. دعا میکنین. این وقت در روزافطاری ما در نماز ما دست خوار غریب را میگیره، خدا دست از او را بگیره. یعنی دعا میکنیم دیگه، از غریب چیزم جورم نمیشه جز از دعا. کمک که صورت گرفته بود از طرف ایمل جان برکی 24000 افغانی که دو فامیل کمک کردیم. خدا خیرت بده بیادر، هر جای دنیا باشی آباد باشی. ما دعاگویت هستیم همراه همی فامیلایی که کمک شده. یک دعا میکنیم برش خدا خیرش بده. برکت جان جور دل بیغم بتیش، خدا ایمان نصیبش کنه. بهترین چیز ایمان است که ایمان کل ما و شما مسلمانان را نصیب کنه. او را بیفتر جان و جور دل بیغم بتیش. بخیر باشی. خدا خیرت بده. دوستان دیدی بود برنامه ما که تماشا کردین. تا برنامه آینده الله یار و مددگارتان. ما سپاسگزاریم از آقای ایمل جان برکی که از لندن مبلغ 24000 افغانی را به این برنامه ارسال کرده بود که مبلغ 9000 افغانی را به این خانواده مواد غذایی خریداری کرده. مبلغ 4000 افغانی را نقداً به این خانواده برای رفع نیازهای این خانواده پرداخت نمودیم و مبلغ باقی مانده این کمک در برنامه‌های آینده به نیازمندان اهدا خواهد گردید. هموطنم برخیز و چشم باز کن، فردا نوبت توست. آره، این ملت من است که دستان خیش را برگرد آفتاب کمربند کرده است. این مشت‌های اوست که می کوبد از یقین دروازه های بسته تردید قلب.